سلام به روی ماهتون. خیلی خوشحالیم از اینکه خدمتتون هستیم با دوره برقکار صنعتی ماهر. دم همتون گرم که واقعا برای آموزشتون زمان گذاشتید، برای آموزشتون هزینه کردید. من مطمئنم بعد از یک سال نتیجه این اعتمادتون رو به قوی ترین شکل ممکن می‌بینید. انشالله. خیلی عالی هستین. عشق. سلام امیدوارم عالی باشین، مثل همیشه پویا، پر انرژی و با نشاط. از خدا بهترین ها رو براتون میخوام. واقعا رفیق اینکه تو رو خودت سرمایه گذاری میکنی به شدت ارزشمنده. بارها به دانش‌پذیرا گفتم آقا اگه شما نتیجه نگیری انصافا کی میخواد نتیجه بگیره؟ کسی که اصلا آموزش براش مهم نیست؟ نه واقعا به این فکر کن. قطعا تویی که داری آموزش میبینی، تویی که داری هزینه میکنی، تویی که به ماهر اعتماد کردی نتیجه خلق میکنی. من مطمئنم. 3 نکته خیلی مهم میخوام بهت بگم رفیق بدون معطلی که اگه اجراش بکنی، اگه گوش بکنی نتایج فوق‌العاده عالی میگیری. اولین نکته، فرایند زندگی فرایند یادگیری و بکارگیریه. میشه آقای فرادی ساده‌اش رو بگی؟ بله رفیق گلم، همیشه به ما گفتن باید آموزش ببینی تا نتیجه بگیری. دقیقاً. من میگم این جمله اوکیه، باید آموزش ببینی، خیلی عالیه، اما کافی نیست. تو باید آموزش ببینی و به کار بگیری تا نتیجه بگیری. دقیقاً فوت کوزه‌گری. دقیقاً همین. یعنی اگه من و تو عزیزم آموزشا رو فقط ببینیم، چقدر این آدم خوب صحبت میکنه، چقدر خوب آموزش میده، چه آموزش قشنگی، این هیچ کاری برای من تو انجام نمیده اصلاً. یعنی در نهایتش رو بخوام بگم، دانستن رفیق گلم به تنهایی هیچ کاری برای ما انجام نمیده. لپ مطلب رو بگم، دانستن به تنهایی لعنت خدا نمیارزه. درک از دانسته است که برای من و تو رشد ایجاد میکنه. یه نکته بگم، من دقیقاً همینه ها بچه‌ها، به خدا اینا فوت کوزه‌گریه ها. تو رو خدا همین الان تصمیم بگیر با آغوش باز بپذیری این صحبت ها. یعنی چی؟ یعنی که سنت چقدر مهم نیست، رنگ پوستت چیه مهم نیست، چقدر درس خوندی مهم نیست، شرایطت خوبه یا بده مهم نیست. مهم اینه که 100% وجودت از همین لحظه توی کلاس باشه و با آغوش باز بپذیری حرف داداش کوچیکتر تو، بپذیری حرف مجموعه ماهر رو، و امید دارم که اگر این حرف رو به کار بگیری بهترین نتیجه رو بگیری. چرا آقای مهندس میگه درک از دانسته است؟ رفیق ما از این اطلاعات واقعا میخوایم چیکار کنیم؟ واقعا برای چی ما این اطلاعات رو میخوایم؟ اصلا چرا ما هر روز باید چیز جدیدتر یاد بگیریم؟ چرا باید خودمون رو ارتقا بدیم؟ مگه غیر از اینه که باید از این یه جا استفاده کنیم ها؟ اگر درک از اون دانسته ها نباشه نمیتونی تو موقع مقرر تو زمان مشخص ازش استفاده کنی، چون درکی ازش نداری. لذا همینه که میگن deliberate practice. همواره باید دائما تمرین بکنی، دائما این حرفا رو جوری یادش بگیری، جوری درکش بکنی که تو موقع مقرر صاف بزنی وسط سیبل. اوکی؟ لذا خواهشی که دارم، این خیلی فوت بودا، خیلی فوت کوزه‌گری بود. تو خلال کلاس، تو خلال دوره خیلی راجع به اینا صحبت میکنیم که تو دستت بیاد. این که من میگم پلتفرم ذهنی ماهر رو بگیر، بقاب، دلیلش همینه. یکی از اصولی که ما به شدت روش تاکید میکنیم همین درک از دانسته هاست. لذا باعث میشه درک از دانسته ها تو زمان مقرر فرصت رو ببینی، فرصت رو بقاپی، ازش استفاده بکنی. مرسی، خیلی کامل. نکته دوم، ما یه قانونی داریم تحت عنوان فرسایش توان. میگیم آقا هر آدمی، هر انسانی تو زندگی در طول روز یه میزان توان مشخصی داره، یه مقدار توان مشخصی داره که این توان از صبح اول وقت تو بالاترین سطح ممکنه تا آخر شب این هی کم کم تحلیل میره تا در نهایت دیگه توان تصمیم گیری خیلی کم میشه. آخر شب خسته ایم، بی‌حوصله ایم، حالشو نداریم، تصمیم گیری نمیتونیم بکنیم. ما میگیم لو باتری. دقیقاً. مجددا میخوابیم، صبح بلند میشیم، تو بالاترین سطح ممکنیم. افزایش عملکردمون اول صبح خیلی بالاست. این تصمیماتی که در طول روز میگیریم منجر میشه به این فرسایش توان. خیلی جالبه، یه آزمایش خیلی درجه‌ای که انجام دادن تو دانشگاه‌های معتبر از آدمای رتبه الف، شاگرد اولا. گفتن آقا کسی که مثلا تو دانشگاهی مثل استنفورد شاگرد اول رتبه الفه، یه آدم دیگه احتمالاً ابعاد زندگیش درجه 1 دیگه، یه آدم ترکونده تو این دانشگاه، این سطح از علم فوق‌العاده است. بررسی میکنن، آزمایش میکنن، خیلی زمان میذارن، سرچ میکنن، بررسی میکنن، به این نتیجه خیلی عجیب و غریب میرسن. میبینن بابا رتبه الفه تو برترین دانشگاه دنیا، تو یکی از بهترین دانشگاه دنیا، کمد به شدت کثیفی داره.
راه پله‌های خونش آتشخال ریخته، ظرفشوییش پر ظرفه. یه وضعی اصلا خونه کلا در و داغونه. میان بررسی که میکنن به این مسئله فرسایش توان میرسن، میبینن آقا این آدم روزی 15 ساعت، روزی 12 ساعت تصمیم گیریایی که میکنه بیشتر در ارتباط با کار و درسشه. توانی نمیمونه برای شستن ظرف. تصمیم سازی نمیتونه بکنه برای تمیز کردن خونه. اینو شاگرد اولایی که دارن این تصویر رو میبینن، این ویدیو، این دوره رو میبینن، درک میکنن من دارم چی میگم. دقیقاً خودم درگیر همین بودم بچه‌ها. زمانی که درس میخوندیم، چون من و آقای مهندس بچه کوچیک خانواده هستیم، حالا یه دو تا گریز حتما برات میزنم از سرگذشت خودمون، چه بسا سرگذشت ما به دردت بخوره، بتونی یه استفاده‌ای بکنی. خیلی غر میزدن که آقا شاید بی‌نظمی، چقدر مثلا حال نداری، یا مثلا نمیخوای این کار رو انجامش بدی، یا میدونی، در صورتی که من به شدت تو بچگی چابک بودم. خود آقای مهندس همینطور، هوش هیجانی بسیار بالایی داشتیم، ولی دائما این حجمه قر، این حجمه این که تو نمیتونی، تو چرا این کارو میکنی، چرا اتاقت اینجوریه. حالا ما که معمولا خانواده‌های پر جمعیت اتاق خصوصی بچه‌ها ندارن، معمولا میگفتن که چرا اینجا بی‌نظمه، چرا نمیدونم اینجا اینطوریه، چرا ظرفا اینطوریه. میدونی دائما و من خودم به شدت، حالا مهندسم قطعا همینطوریه، به شدت برامون کار سخت و سنگینی بود، انگار احساس میکردیم این کارو بخوایم انجام بدیم. اون موقع که می‌خواستیم واقعا بریم مثلا ظرفی بشوریم یا اتاقی تمیز بکنیم یا یه جایی منظم بکنیم، سخت بود برامون. احساس می‌کردیم که سخته. وقتی شروع کردیم به مطالعه کردن، دقیقاً همین آزمایش که آقا تو بی‌نظم نیستی، این اصلا نظم نیست اسمش، تو یه توان مشخصی داری. این فوق‌العاده. چرا؟ چون من در تمام مقاطع معدلم یا 19 بوده یا 18 یا 20. میدونی؟ در تمام مقاطع کاری همیشه 15 ساعت کار کردم. حداقل. میدونی؟ خب معلومه که حالی نمیمونه ظرفی بشوریم. معلومه که حالی نمیمونه. و این یک آموزش غلطه که از جانب حالا ممکنه خانواده یا افرادی که واقعا مطالعه‌ای نکردن، ممکنه تو با این حجمه روبرو بشی. این خبر خوبه ها، خبر بده نیست ها. میخوام بگم اوکی، اگر تو همین شرایط داری هیچ اشکالی نداره، هیچ ایرادی نداره. دقیقاً. به فاز دوم، به فراز دوم صحبت‌ها گوش کن لطفاً. چی رو می‌خوایم بگیم؟ مطرح کردیم فرسایش توان. اینو بهت گفتم که عزیزم، شما بدون یه میزان توان مشخص، یه مقدار توان مشخص داری، پس بی خودی تصمیمات الکی تو اول صبحت نگیر. وای. تصمیم سازی الکی نکن، اولویت بندی داشته باش. با دوست و رفیق و آشنا و دایی و فامیل و ایکس و ایگرگ وعده میکنی، تصمیم سازی میکنی، آخرش هم میخوای بیای بری دوره آموزشی و اخبار صنعتی ماهر رو ببینی، جواب نمیده. به درد نمیخوره. جواب نمیده. وای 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 وای. میخوایم 1000 تا کار بکنیم، تو اوقات فراغت زبان بخونیم، جواب نمیده. میخوایم کارهای مهممون رو بذاریم آخر شب، جواب نمیده. به این مقدار توان مشخص و این در حقیقت فرسایش توان، این مسئله فرسایش توان دقت بکن. لذا اولویت بندی کن. بگو آقا من از صبح بلند میشم، میخوام 5 تا تصمیم تا شب بگیرم، به ترتیب اولویت 1 تا 50 اجرا میکنم. لذا اولویت بندی کن. 3 تا کار مهم در روزت چیه؟ بذار اول صبح. یکی از آموزشاتو حتما یکی از برنامه‌های آموزشی تو بذار اول صبح تا بتونی نتایج خیلی خارق‌العاده رو کسب کنی. اینم از مسئله فرسایش توان. نکته دوم خیلی مهم بود اینا. بیایم سراغ نکته سوم. به شدت این نکته مهم و کارآمده و اگه گوش بکنی رفیق، نتایج به شدت درجه یکی میگیری، نتایج خارق‌العاده‌ای میگیری. میخوام تو طول این آموزش به این سه تا نکته دقت کنی. نکته سومیه چیه؟ نظم. رفیق، من و شما اگر نظم رو برقرار نکنیم دائما تو مد تدافعیم. به جای اینکه پیشگیرانه عمل کنیم دائما تو جنگیم. به جای اینکه رو به جلو بریم دائما داریم حواسمون اینه که عقب رو درست کنیم. میدونی؟ کارهای عقب مونده. فقط دنبال کارهای عقب مونده ایم. به جای اینکه بتونیم برنامه‌ریزی برای کارهای جدیدمون انجام بدیم، تو اینیم که کارهای قدیممون چیکار کنیم، داریم هرس می‌خوریم کارهای قدیم رو چیکارش کنیم. از دست رفته ها. میدونی؟ پس خواهش که ازت دارم رفیق، نظم رو رعایت کن. اگه میخوای از مود تدافعی خارج شی، بیای بری تو مود پیشگیرانه. و قبل از اینکه یه اتفاق بدی بیفته، قبل از اینکه ورشکسته بشی، قبل از اینکه بیکار بشی، قبل از اینکه اخراج بشی، شروع کنی نظم رو رعایت کنی. اتفاقات بی‌نظیر رو رقم بزنی، مطمئنا رو به رشدی. مطمئنا رو به رشدی. نظم چیه آقای مهندس؟ میشه ساده‌شو بگی؟ بله. نظم یعنی اینکه من و شما در هر شرایطی، در هر حالی کاری که باید انجام بدیم رو انجام بدیم. چه انگیزه داشته باشیم چه نداشته باشیم. چه روحیه داشته باشیم چه نداشته باشیم.
به میگیم نظم. خیلی کار سختیه ها. یعنی به واقعا شدت. وقتی از بالا نگاه میکنی انگار شعارگونه است، انگار یه چیزیه که بابا مگه میشه، حالم بده چجوری این ویدیو رو بگیرم برات، حالم بده چطوری برات ضبط کنم، حالم بده چطوری بهت درس بدم، حالم بده چطوری پروژه اجرا کنم، حالم بده چطوری برم تعمیرات. جالبه. ولی اگه نظم داشته باشی، اگه به این فکر کنی که اگه این کار امروز انجام نشه، موقع مقررش امروزه، آموزش امروز باید دیده بشه، اگر دیده نشه چی میشه، میرم تو مدل تدافعی، قطعاً برمیگردی و آموزشی که باید ببینی رو میبینی. رفیق، همواره توی این آموزش باید این نظم رو رعایت بکنی، وگرنه یه تلمباری از دیتا و اطلاعات داری، یه تلمباری از دیتا و اطلاعات، یک باره با یه حجم زیادی از دیتا روبرو میشی و در نهایت اتفاقات می‌کنی. خیلی جالبی نمیفته و رهاش میکنی. من این نکته بگم آقای مهندس، دو سه تا نکته میخوام بگم. خودت دیگه تو دفترت زحمت بکش شماره گذاری بکن. بزرگوار، عزیزم، داداشم، صحبت آقای مهندس جمع‌بندی بکنم. من نظم یه آموزش غلط دیگه. نظم این نیست که تو هر روز 6 صبح بیدار شی. نظم این نیست که تو هر روز 5 و نیم صبح بیدار شی. نظم این نیست که تو هر روز سر یه تایم مشخصی بری حمام، سر یه تایم مشخصی ناهار بخوری. نظم اینه که کدوم کار با اولویت رو بگو تو موقع مقرر مقرر انجامش بدی. اینو میگن نظم. چرا ما میریم سر یه ساعت مشخصی ناهار میخوریم؟ چون نظام بدن ما میگه آقا سلامتی در خطر میفته، اولویت همه چی کنار، سلامتی اول، غذا. اوکی؟ دقیقاً. خیلی مهمه ها. ببین با دید نظم نگاه کن. با دید نظم که به هر چیزی نگاه بکنی ساعت مشخصش معین میشه. یعنی چه؟ اگر آموزش رو براش نظم نداشته باشی، ببین اول کلاس، اول دوره است، دارم به شدت تاکید میکنم، آقای مهندس همینطور، چون عزیزم قربونت برم هدف از این کلاس درآمدزاییه. هدف این نیست که کلاس بذاری یه گوشه ازش به قول معروف بگی خب منم دوره بخشنتی شرکت کردم. نه، اگر نظم نداشته باشی انقدر این اطلاعات، انقدر این دیتاها تلمبار میشه، بی انگیزه میشه، رها میکنی. یا از اون طرف اتفاق میفته، یعنی فرض کن که چیزی متوجه نمیشی. میدونی میخوام چی بگم؟ پس نظم اولین و مهمترین فاکتور این کلاس. دقیقاً. اوکی، بذار خواهش ازت میکنم ببین اولویت کارات چیه، مهمترین کارت رو بذار صدر همه کارا که میتونه آموزش باشه. خب مرسی. یه نکته رو اضافه بکنم عزیزم، قربونت برم. هدف از این کلاس، کانسپت ماهر، مفهوم ماهر اینه که تو به یک فرد ماهر تبدیل بشی. آموزش بذار اولویت اول کارت. مرسی فوق العاده. خیلی از ما سوال میپرسن، میگن آقا چیکار کنیم نتیجه بگیریم؟ چیکار کنیم شرایطمون متفاوت بشه با این چیزی که الان هست؟ از دوره وقار صنعتی چطوری استفاده کنیم که واقعا به دردمون بخوره؟ ببین رفیق، چند تا نکته خیلی مهم میخوام بهت بگم، لطفاً این نکات رو یاد بگیر و به کار بگیر. اولین نکته اینکه لطفاً استمرار داشته باش. خیلی مهمه اینکه تو فیلم سینمایی میبینی یا داری دوره آموزشی میبینی. خیلی مهمه اینکه هر هفته میبینی یا هر موقع دلت میخواد میبینی. استمرار داشته باش در دیدن دوره. ما چیکار کردیم؟ ما اومدیم این دوره رو طوری به تو ارائه کردیم که نه واقعا اینقدر بخوای فشار بذاری که اصلا خستشی رهاش بکنی، نه اینقدر شل بری جلو که اصلا انگار نه انگار داری دوره میری. یه حد تعادل، یه حد وسط. نه کار خیلی گنده است، نه کار خیلی کوچولوه. میخوایم زحمت بکشی شما استمرار لازم رو داشته باشی در دیدن این دوره. چطوری؟ شما بیای هفته 2 تا 3 ساعت از این دوره رو آموزش ببینی. ببین چقدر کمه. هفته 2 تا 3 ساعت از این دوره رو بشینی ببینی. 2 برابرش هم خودت زمان بذاری، یعنی 4 تا 6 ساعت هم خودت زمان بذاری این آموزش ها رو ازش استفاده کنی و نکاتی که یاد گرفتی رو به کار بگیری. یعنی در نهایت حدوداً 9 ساعت در هفته میخوای زمان بذاری برای آموزش دیدن، یعنی روزی 1.5 ساعت. و این عدد خیلی عدد کمیه. حالا این نکته بگم، خیلی عدد کمه ها، اما 3 هفته نبین، 4 هفته نبین. وای. استمرار نداشته باش، نظم و اولویت بندی در آموزش نداشته باش. چه اتفاقی میفته؟ انقدر اینا تلمبار میشه رو هم، انقدر اینا زیاد میشه که آخرش بی انگیزه میشه، میگی ولش کن. خیلی زیاده. میدونی؟ به همین سادگی ها.
به خاطر همینه ما عزیز قربونت برم داداشم خواهرم این تجربه 15,000 دانشپذیر ماهره تو یه بسته آموزشی بهت دادم. یعنی چه؟ یعنی اگه میگیم اینجوری آموزش ببین تو رو خدا دیگه نگو روزه، دیگه نگو شبه، هر چی گفتیم اوکی انجامش بده، بپذیر، برو جلو، اجازه بده کمکت کنی. تمام. گرفتی موضوع؟ این فوق العاده مهمه، بهش دقت کن. مرسی. عزیز. همین استمرار رو داشته باش حتما. حدوداً 2 تا 3 ساعت از دوره رو ببین، 2 برابرش هم خودت زمان بذار و نکاتی که یاد گرفتی رو به کار بگیر. این اولین موضوع. مورد دوم، رفیق گلم، من و شما ادبیات فارسی نمیبینیم. من و شما رشتمون تئوری نیست. ماها محکومیم به کار عملی. باید تجهیز رو فیزیکش رو لمس کنیم. باید کار بکنیم تو صنعت تا اعتماد به نفسمون بیاد بالا. تا مهارت تخصصیمون ارتقا پیدا کنه. پس خواهشی که ازت دارم همزمان با این دوره خودتو موظف کن به انجام کار عملی. ما کاری که تو این دوره کردیم چی بوده؟ اومدیم با 6 تا تو بعضی از لوکیشن ها، تو بعضی از پلانا با 9 دوربین فیلم برداری کردیم. بی‌نظیره، در دنیا بی‌نظیره. تمام جزئیات، دیتیل تصاویر رو بهت نشون میدیم. از دوربین‌های مختلف، از زوایای مختلف که هیچ چی کم نداشته باشی، هیچ چی از نگاه شما پنهان نباشه. پرانتز بگم یعنی رفیق فیزیک تجهیز رو حس می‌کنی. اما یه اما داره ها. اماش چی آقای مهندس؟ اماش اینه که باید عزیزم زحمت بکشی. درسته که ما با 6 تا بعضی از پلانا با 9 تا دوربین داریم بهت نمایش میدیم تصاویر رو، اما این دلیلی برای نمیشه شما نری عملی کار کنی. باید زحمت بکشی. اگر دانشجویی، اگر بیکاری، اگر جویای کاری و مهارت لازمو نداری، همزمان با این دوره بری کارآموزی. خوب دقت کن، همزمان با این دوره بری کارآموزی. اگر داری تو صنعت کار میکنی، مغازه برق صنعتی داری، فعالی توی صنعت داری، توی صنعت فعالیت میکنی، مدرسی، تعمیرکاری، مشاوری، به هر ترتیبی، بیا یه سری تجهیزات و ابزارالات برای خودت بگیری و تو خونه، تو محل کار استپ با استپ کار کنی. نمیخوادم یه باره بری 100 میلیون بدی تجهیزات، نه اصلا نیاز نیست. بله. شما هر فصل بیا تجهیزات مورد نیاز خودشو بخر. خیلی سال است یه فصل مثلا یه دونه مقاومت آجری نیاز داری، یه فصل میخوای بدونی سیم چیه، یه فصل میخوای بدونی داک چیه، ریل چیه. آرام آرام توی چند وقت یه مینی کارگاه، یه کارگاه کوچولو، یه سری ابزارالات برات جمع شده که کمکت کرده هم عملی کار کنی، هم واقعا انگار داری تو صنعت فعالیت میکنی و این فوق العاده است. یه جمع‌بندی کنم: 1. استمرار در دیدن آموزش. 2. انجام کار عملی هنگام آموزش. تمام شد رفت. اینو انجامش بده حتما. این 2 تا کار به شدت مهمه. من یه نکته بگم آقای مهندس. بفرم. فدات شم، قربونت برم. هدف از این دوره تو یه جمله، کانسپت این دوره، مفهوم این دوره اینه که تو به درآمدزایی برسی اولا، دوما مهارت تخصصیت بره بالا. حالا خوب گوش کن، ما تو ماهر هر آن چیزی که نیاز باشه رو بهت میدیم. تو هم قول بده هر آن چیزی که تو رو تو مسیر میندازه، نگهت میداره، انگیزت رو بالا نگه میداره، باعث میشه ادامه بدی، باعث میشه محتوا رو کامل ببینی و به کار بگیری رو انجام بدی. تمام. همین. خیلی ساده است. یعنی چی؟ یعنی ما دنبال تیم به شرطی که خودت هم بخوای. حتما این فعل خواستن رو انشالله داشته باش تا نتایج فوق العاده ببینی. رفیق گلم، زحمت بکش، حتما این کار رو انجام بده. یه دفتر 300 برگ بردار، 2 یا 3 قلم خودکار با رنگای متفاوت بردار، نکات مهم رو نوت برداری کن. منتظر نباش جزوه از آسمون بیاد، منتظر نباش حالا بعدا میرم اینو سرچ میکنم، بعد میرم میبینم. نه، بعدی نیست دیگه. هر چیزی قراره یاد بگیری تو این دوره یاد میگیری. هر کاری باید انجام بدی تو این دوره انجام میدی. اوکی؟ باید انجام بدی، اصلا تعارف نداره. پس خواهشی که ازت دارم، یه دفتر 3 رنگ خودکار بردار، نکاتو بنویس، اون قسمت‌های خیلی مهم رو هایلایت کن. البته همش باید هایلایت بشه قاعدتاً از زعم من، چون همش مهمه. همش مهمه. بهت قول میدم یه دفتر 300 برگ برمی‌داری، مجدداً نیاز پیدا می‌کنی به یه دفتر دیگه و همینطور اطلاعاتی که دریافت می‌کنی اطلاعات به شدت هم کامل، هم جامع و هم اطلاعات به شدت کاربردیه. و نکته آخر، رفیق گلم، اطلاعات تکمیلی کنار این دوره که باعث میشه پویا باشی.
همیشه خودتو تو صنعت فرض کنی، همیشه پر انرژی باشی، در تعامل با صنعت باشی، سایت ماهره، پیجای ماهره، سوشالای ماهره. لطفاً دنبال کن. سرسری رد نشو. نگو خب آقا دوره رو ثبت نام کردم دیگه، ولش کن، بقیه‌اش مهم نیست. نه تالار آقا. گفتمان ماهر توی تالار گفتمان اپلیکیشن به شدت اطلاعات هست. توی سایت ماهر مقالاتی هست که رو بعضیش 700 دقیقه وقت گذاشته شده. توی پیج برق ماهر اطلاعاتی راجع به درایو، اتوماسیون صنعتی، برق صنعتی که واقعا شاید توی دوره اصلا نیاز به آموزش نبوده، اما توی پیج گفته شده. مثلا میخوام چیو بهت بگم؟ میخوام بگم رها نکن. دائما پیگیر باش. یه جمله آقای مهندس گفتن deliberate practice، تمرین فعالانه، کار کردن فعالانه. یه لحظه که بیکاری ها به فکر برق صنعتی باش، یه لحظه که بیکاری ها به فکر درایو باش، یه لحظه که بیکاری به فکر اتوماسیون باش، یه لحظه که بیکاری به فکر درآمدزایی باش. چطوری رشد کنم؟ اگر این رو از خودت پرسیدی، تمامه. به خدا نتایجی که میگیری خارق‌العاده است. بهت قول میدم زندگی شما عزیزای دلم به 2 قسمت تقسیم میشه. 1 قبل از شرکت در دوره‌های ماهر، 2 بعد از شرکت در دوره‌های ماهر. اینو تضمین کردم، یه ادعای بزرگیه. با ولی افتخار مهندس، با افتخار من چند تا کلمه کلیدی رفیق بگم چون خیلی مهمه. چند تا کلمه کلیدی از جمع‌بندی کل این صحبت‌ها بدم و بعد بریم سراغ این که چی توی این دوره یاد میگیریم. کلمه کلیدی اول نظم. کلمه کلیدی دوم اولویت بندی. خوب دقت کن. میخوام کل این چیزایی که گفتیم تداعی بشه. سوم استمرار. مهندس کمک کن. 4 بکارگیری. چیزی که یاد گرفتی باید به کار بگیری. 5 خودت رو تو هدف و توی مسیر نگه داشتن و دائما سوال از خودت بپرسی که چجوری رشد بکنم. میدونی تمام تک تک این قدم ها رو اگر انجامش بدی به خدا قسم رشد آخر این دوره برات حاصل میشه. و کلمه آخر عزیزم، نه خیلی عجول باش، نه خیلی بیخیال. اوکی؟ استمراری که داری به تو کمک میکنه، نظمی که داری به تو کمک میکنه که انشالله بهترین بهره رو از این دوره ببری.